با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژیخوانی دیگه از سری انرژیخوانی های فلان رقیب. موضوع این لحظه انرژیخوانی ما این هستش که رقیب و طرف احساسی نسبت به هم توی دلشون چی میگذره، حرفای دلشون نسبت به هم چی هستش. اگر بخوام به هم چیزی بگن چی میگن، چه حرفایی بینشون رد و بدل میشه. با نمایاد خداوند و یاری کائنات انرژی خانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم هم اکنون در همین لحظه آشکار کنه. آمین. ولی رقیب در خصوص مسائل خودش، موفقیت‌هاش، اهدافش صحبت میکنه و میگه من به اهدافم فکر میکنم، به موفقیت‌هایی که میتونم از نظر اجتماعی و مالی داشته باشم و این مسئله بسیار بسیار برای من مهم هستش. طرف احساسی هم اون راحتی که میخواد داشته باشه، یه آرامش، راحتی، خواستهاشون این هستش. حالا ببینیم کدوم به خواسته خودش رسیده توی این رابطه. بله، رقیب رو میبینیم شکست خورده داره نشون میده، اهدافش رو دنبال میکرده، به اون خواسته های مالی و اجتماعی و جایگاه اجتماعیش که حالا اون مسائل مالی کاری خودش، اون چیزهایی که میخواسته، میگه شکست خوردم، با شکست مواجه شدم. میبینید عزیزان، بنده اصلا کارت نمیکشم، هر کارتی رو که کائنات بده براتون میخونم. بله، و مسئله که طرف احساسی داره بهش اشاره میکنه، همونطور که ملاحظه میفرمایید شمشیرش از رو کشیده برای رقیب و آرامش نیست، خشم هست، دعوا هست، اختلاف هست، درگیری هستش. در واقع هیچ کدوم تا اینجای قضیه به خواسته هاشون نرسیدن. رقیب در فکر حرکت کردن، رفتن به سمت اهدافش هست. این کارت جابجایی هست، جابجا شدن، به جایی رفتن، دو چوب دست، دو عصا، و اینکه حالا خیلی محافظه کارانه حرکت کردن رقیب رو داره بهش اشاره میکنه و طرف احساسی شرایط مالی و احساسی بسیار بسیار بدی رو داره و آرامشی ما در اینجا نمیبینیم. حالا اینکه چرا این آرامش برقرار نیست و به اهدافش نرسیده، بریم جلوتر ببینیم چی میخواد به کائنات. رقیب میگه که من اون راحتی و آرامشی که میخواست رو ازش گرفتم به خاطر استوب‌های مالی طرف احساسی. رقیب به خاطر اینکه طرف احساسی استوب‌های مالی داشته و به اون خواسته هاش نرسیده، آرامش اون رو هم ازش سلب کرده، گرفته. و مسئله بعدی رقیب، بله، رقیب میگه خواستم یه تعادلی به وجود بیاد. اگر من به خواسته هام، به اون چیزهایی که میخواستم نرسیدم، اونم نباید برسه، اون هم نباید اون چیزی رو که میخواد رو داشته باشه، چون من به خواستم نرسیدم، خواستم تعادل برقرار کنم. و طرف احساسی، بله، این حالت رویا شده، همون آرامش نسبی هم که داشته هم دیگه نداره، بیشترش رو میخواسته ولی خب میگه همونم ندارم. رقیب میگه اینطوری بین من و اون تعادل به وجود اومد، اونم به خواسته هاش نرسید، من هم به خواسته هام نرسیدم. قرار باشه من به خواسته هام نرسم، اون هم نباید به خواسته هاش برسه. اما مسئله‌ای که هستش، طرف احساسی صبوری کردن، انتظار کشیدن بهتره بگیم، حالا هم میتونیم رو صبر بگیم هم انتظار کشیدن، انتظار شرایط خوب رو داشته و نمیدونسته که رقیب دونسته با این بلاخور رو سرش داره میاره. دسیسه های رقیب رو داره بهش اشاره میکنه، سکه دسیسه، منتها این دسیسه رقیب هستش، چیزی که اینجا کائنات داره بهش اشاره میکنه. میگه دسیسه های رقیب بوده که طرف احساسی اون آرامش رو نتونسته به دست بیاره. و در اینجا، بله، طرف احساسی هم یک پایان رو میخواد، رقیب ترک کردن رو میخواد. حالا این ترک کردن به معنای کشمکش، ناز کردن، ادا اومدن، به خودش ارزش دادن
ولی طرف احساسی شوخی بردار نیست. در اینجا میگه که پایان، یک پایان. بله، کارت مرگ رو داریم میبینیم که به معنای کارت پایان هست. میگه میخوام پایان بدم به همه چی، به این رابطه و مسائل مربوط به این رابطه. تو آرامش من رو هم از من گرفتی، آرامش هم رو هم سلب کردی. بله، و اینکه خب دوتاش با هم اومد. بله، و عکس العمل رقیب در خصوص این مسئله و این حرفای طرف احساسی چی هستش. رقیب دوی شمشیر، اختلافات، شمشیرش از رو کشیده و انگار که در حقش بی‌انصافی شده، میگه عدالت نیستش و اختلافات. ولی خب طرف احساسی رو در اینجا داره نشون میده که خیلی راضی هست نسبت به اون طرز فکرش، خیلی راضی هستش و از اینکه خب میگه حالا آرامش ندارم ولی قدرتم رو میتونم داشته باشم. و رقیب داشته هاش رو حاضر نیست تقسیم کنه. داشته های رقیب چی هست در اینجا؟ اینکه کنترلگرا هست، همه چیز رو داره کنترل میکنه، نمیذاره طرف احساسی یه نفس بکشه حتی. و همونطور که ملاحظه میفرمایید کنترل کردن و طرف احساسی درسته یه چیزایی رو فهمیده، اما کائنات داره میگه خیلی چیزا رو هم نمیدونه. خیلی چیزها هستش که طرف احساسی نمیبینه. حتی ببینید جلو پاش رو نمیبینه. چرا؟ چون یه جاهایی به رقیب اعتماد کرده، یه جاهایی عنان کار رو دست رقیب داده و یه جاهایی اختیاراتی داده به رقیب که گرفتن اونها یه خورده سخت هستش. بله، و رقیب رو داریم، ماه رو داره بهش اشاره میکنه، پنهانکاری های رقیب و از طرف دیگه ترس از دست دادن. خب اینکه حالا به خواسته هاش نرسیده به طور کامل اونجوری که ادعای این رو داشته باشه که موفق شدم، ولی یه چیزهایی هست این وسط که رقیب رو پابند کرده، پایبند کرده به قول معروف و میترسه اونها رو از دست بده. و در اینجا خورشید طرف احساسی رو داره نشون میده، طرف احساسی که میگه خیلی چیزها برای من آشکار شده، تو فکر نکن که من نمیدونم، فکر نکن پنهان کاری کردی، خیلی چیزها رو فهمیدم. درسته منو اینجوری میبینی، تو دلت به هم میخندی، ولی من خیلی چیزها رو میدونم که تو هنوز نمیدونی که من از اونها آگاهی دارم نسبت به اون مسائل. و از طرف دیگه رقیب اینجا انگار که یه چیزی رو دزدیده، یه چیزی رو برده. میتونه حالا به طور مثال از نظر مالی باشه، از نظر احساسی باشه، از نظر حرفی رو جایی برده باشه. به هر جهت از نگاه طرف احساسی رقیب مطمئن نیست، چون ما حرفای دلشون رو داریم میگیم، بنابراین در مورد چیزهایی کائنات داره صحبت میکنه که تقریبا خبر دارن نسبت به هم. رقیب پیش خودش فکر میکنه فرصت هایی رو حتی طرف احساسی از او برده. طرف احساسی یه جور حس میداره، رقیب هم یه جور دیگه فکر میکنه. رقیب میگه که فرصت های من رو از بین بردی و طرف احساسی در اینجا تنها کسی هست که احساس میکنه چیزی رو واقعا از دست نداده. با اینکه حالا اگر یه چیزایی رو از دست داده باشه، احساس میکنه که اون جام احساسش بسیار بسیار مهم هستش و اون جام احساسش رو به رقیب نداده، خودش برنده این بازی میدونه. ببینید سرریز شدن رو داره اشاره میکنه، از رابطه‌ای به رابطه دیگر رو داره بهش کاملا اشاره میکنه. مسئله دیگری که وجود داره، رقیب خب خیلی ناراحت هستش، گزینه‌های مختلف رو داره نگاه میکنه. خب دو تا چهار تا میکنه به قول معروف، بفهمه که چه خبر هستش. دو تا چهار تا میکنه، میخواد بدونه چه خبره، چی رو از دست داده، چی رو به دست آورده. طرف احساسی در اینجا شاد به نظر میاد. ببینید طرف احساسی در رقص از خانم یا آقا فرق نمیکنه، طرف احساسی
احساس بهتری داره. رقیب در اینجا وقتی که حساب میکنه پیش خودش میبینه خیلی چیزا رو از دست داده. چرا؟ چون طرف احساسی ببینید همونطور که تو رابطه با شما خیلی راحت گذاشته رفته، تو رابطه با رقیب هم خیلی راحت میتونه ترک کنه رابطه رو. بنابراین اون فشاری که روی رقیب هست روی طرف احساسی نیست. اینجا چیزی که داره کائنات بهش اشاره میکنه. ببینیم در نهایت تا کجا پیش میره. ولی آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. بله، رقیب ببینید یه قلب خونین و 3 شمشیر رو نشون میده. یعنی طرف احساسی اگر یه داغی به دل این رقیب گذاشته، واقعا حالا با اون بیرحمی تمام این کارو کرده. اگر کاری کرده با بیرحمی تمام، اصلا هیچ گونه ترحمی نکرده به رقیب. چی میگه؟ یه مثل داری میگه که ترحم بر پلنگ تیز دندان، ستمکاری بود بر گوسفندان. و در اینجا طرف احساسی احساس میکنه که اگر یه رحمی بکنه به رقیب، خودش خیلی چیزها رو از دست میده. یعنی که رقیب رو خیلی خوب میشناسه، شناخت کامل و کافی نسبت به رقیب داره. طرف احساسی هم در اینجا داره دعا میکنه برای خودش، یا حالا پیش یه دعا نویس رفته یا دعا میکنه یا انرژی میفرسته، هر چی که هست از یه انرژی سوم داره استفاده میکنه، چون میخواد ورق رو برگردونه، نمیخواد به این بازی به این شکل ادامه بده. احساس میکنه که در اینجا چیزی برای به دست آوردن و باختن وجود نداره توی این رابطه. بله، 2 تا کارتی که افتاد، ببخشید ایزه دلم میخوام این 2 تا کارت رو بردارم، فکر میکنم مهم باشه توی روند انرژی خانی. بله ببخشید. ببخشید ایزه دلم. بله، چون به اون شعری که خوندیم خیلی نزدیک بود. شیر رو داره بهش اشاره میکنه، رقیب، قدرت طلبی رقیب و اینکه میخواد قدرت رو در دست داشته باشه. و از طرف دیگه طرف احساسی یه چیزایی احساس میکنه که داره که باید ازشون محافظت کنه. حالا طرف احساسی به طور مثال میخوام عرض کنم، رابطه‌ای که با شما داره، یعنی احساس میکنه که ضرر نکرده، خب میرم تو اون رابطه‌ام. و رقیب رو خیلی به خاطر این نوع طرز فکر طرف احساسی خیلی عصبانی هست. ببینید چه هجومی داره به سمت طرف احساسی میاره و شوالیه شمشیر رو داره بهش اشاره میکنه. و در اینجا هم تصمیم طرف احساسی، خب چه چیزی باعث شده که اینقدر خشم داشته باشه نسبت به طرف احساسی؟ میگه طرف احساسی یه تصمیم کلی گرفته در خصوص مسائل زندگیش و این مسئله خیلی رقیب رو عصبانی کرده. بله، آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم همکنون در همین لحظه آشکار کنه. میخوایم بدونیم این تصمیم چی هستش. عزیز دلم چرا تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی؟ لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن. تصمیم طرف احساسی چی بوده از دیدگاه رقیب؟ و اینجا خب طرف احساسی بود، رقیب طرف احساسی. از دیدگاه رقیب فقط دعا میکنه، از یه طرف عصبانی، از یه طرف هم دعا میکنه که این تصمیم طرف احساسی عملی نشه، چون خیلی میتونه به ضررش باشه. طرف احساسی تصمیمش چیه؟ حرکت کردن. اصلا میگه این اگر از طلا باشه این رقیب نمیخوام دیگه. حرکت کردن و رفتن. میگه حتی اگر به سوی کویر هم برم، به سوی سراب هم برم، بهتر از این هست که در اینجا بمونم. مثل یه آبی که میگن یه جا بمونه میگنده. میگه من
از بین میرم، هر چقدر هم که خوب به نظر بیاد شرایط. رقیب شکست رو داره میبینه، سقوط رو داره میبینه رقیب، و این خیلی براش سخت و شکننده هست، ولی در اینجا برای طرف احساسی دستاورد رو داره نشون میده. رفتن طرف احساسی شکستی هست برای رقیب، ولی برای خودش یک سری دستاوردها رو داره به دست میاره. ببینی از نظر مالی، از نظر احساسی، چون داره به 9 سکه اشاره میکنه. 9 سکه دستاوردها هستش، شرایط خوب مالی و احساسی هستش. بنابراین طرف احساسی متوجه این مسئله شده که وجود رقیب باعث این شده که یه سری مشکلات رو تجربه کنه. و رقیب اینجا طرف احساسی داریم، اینجا رقیب رو داریم. رقیب هم حالا مثلا میگه منم میرم دنبال زندگی، منم فکر نکن منتظر تو میمونم. رقیب هم کم نمیاره این بین، این رو هم در نظر داشته باشی. و اینکه طرف احساسی میگه تو میری دنبال زندگیت، خب منم به رفاه میرسم، من هم به ثروت و فراوونی میرسم. در کنار تو چیزی که عاید من شده بود خشم و نداری و سختی بود و همه چیز هم برام آشکار شد. و خب رقیب اینجا انرژی شیطان رو داره بهش اشاره میکنه، انرژی های منفی رو وارد رابطه کرد و انرژی منفی برای طرف احساسی فرستاد. حالا جادو جنبل کرد، هر کاری که کرد. طرف احساسی رو نگاه کنیم در اینجا، بله، شبها خوب و راحت نمیخوابه و انرژی ها رو رقیب دستکاری کرد در اینجا. و اینکه بله خود رقیب هم بلا تکلیف شد. ببینید یه موقع هست که نسبت به یه رابطه میدونی که خب من یه رابطه ای دارم و این فرد هم عاشق منه، منم دوستش دارم، اونم منو دوست داره. یه موقع میگه که یه رابطه ای وجود داره، من نمیدونم طرف احساسی منو دوست داره یا نه. یه موقع هست میگه یه رابطه ای وجود داره. الان رقیب رو داریم توضیح میدیم. رقیب الان میگفتش که یه رابطه ای وجود داره، طرف احساسی من نمیخواد، میخواد بره. و بعد اومد انرژی شیطانی رو وارد کرد، انرژی منفی رو وارد رابطه کرد. بعدش گفت یه رابطه ای وجود داره، شرایط امروزش میگه یه رابطه ای وجود داره که من نمیدونم کجای رابطه، آیا منو دوست داره یا نه. این انرژی رو فرستاده، نمیدونه که این انرژی تا چه حد جواب داده. آیا منو دوست داره یا نه، نمیدونه. این فرد تا کی میمونه. این تأثیر این دعا میگذره، دوباره دعای دیگه، دوباره دعای دیگه، بلا تکلیفی رو انگار که میگه بدبخت بود، خودشو بیچاره کرده دیگه، راه چاره ای هم نداره. متاسفانه یا خوشبختانه انرژی این رابطه به این شکل هستش. چیزی که کائنات داره میگه دلم، من نمیگم، کائنات داره میگه خیلی تلاش هایی هم طرف احساسی کرده، بله طرف احساسی هم تلاش هایی کرده، تلاش هایی داره میکنه، ولی خب رقیب رو برگردونده از نعمت ها، از نگاه کائنات. ببینید از نعمت ها رو برگردونده و به هیچ داره نگاه میکنه. خب این خودش نشون دهنده چه؟ دوچار کارما شدن، فرصت‌های بهتر، فرصت‌های بهترش رو هم اینجا از دست داد، به خاطر اینکه خواست دستهای طرف احساسی رو با این انرژی شیطانی ببنده. با این انرژی خواست دستهای طرف احساسی رو ببنده. چرا؟ گفت اگر من خب من زمانمو گذاشتم، نمیدونم حالا جوونیمو گذاشتم، زمانمو گذاشتم، یا از نظر مالی یا از نظر احساسی یا از نظر وجه اجتماعی، هر نظر من برای تو وقت گذاشتم، حالا نمیتونم بذارم تو اینقدر راحت بری دنبال خوشوبش خودت و منو رها کنی بری دنبال زندگیت. من دست و پای تو رو به زنجیر میکشم، نمیذارم بری. ولی خب اینجا کسی که ضرر کرد هم خود رقیب هست،
کسی که ضرر کرده خود رقیب هستش، چون فرصت هایی رو از دست داد و در اینجا انگار که روبروی کائنات ایستاد، خواست دور بزنه کائناتو. بله، و خود کائنات رو داریم در اینجا. کائنات، رقیب رو برگردون، کائنات میگه من تغییرات به وجود آوردم، توی اون تغییرات تو هم تغییرات به وجود آوردم، تو هم سهمی داشتی، طرف احساسی هم یه سهمی از تغییرات داشت، تو حق نداشتی این تغییرات رو تغییر بدی، شانس برای تو بود جای دیگه ای، تو شانس خودت، ستاره اقبال خودت رو دستکاری کردی و الان هم در حالتی هستی که نمیدونی کجای این رابطه. بله، ببینیم ابرفرشتگان چی میخوام بگن. یه کارت برای رقیب میگیریم، یه کارت برای طرف احساسی. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه، بر رقیب بعد طرف احساسی. بله، برای رقیب کارتی که داد میگه بله این یک شروع تازه و میگه بله برای یک شروع تازه برای رقیب، یک شروع تازه، یک رابطه جدید، حالا یک زندگی جدید، اصلا حالا چرا بگیم رابطه، یک زندگی جدید، میگه زمانش بود و اگر هم به سمت اون مسئله حرکت میکرد موفقیت رو میتونست لمس کنه. و توقعاتش، ببینید بکلنتیلرین، توقعاتش میتونست انجام بشه براش. و میگه از کنار اون توقعاتش، برآورده شدن اون توقعاتش میتونستش که آردوندان مطلوب، بله خیلی شادمانی داشته باشه، خیلی میتونست شاد باشه. و میگه بیر سون گلیور، یک فرصت دیگه هم کائنات میخواد براش فراهم کنه تا به سمت خواستش حرکت کنه، به سمت یک شروع جدید در جای دیگر. حالا اینکه بتونه از اون استفاده کنه یا نه به خودش مربوطه دیگه، خودش میدونه، چون خیلی میتونه به ضررش باشه این لج و لج بازی هاش. و برای طرف احساسی میگه بله من بلوک، من فراوانی، فرشته فراوانی هاست، میگه که من فراوانی میخواد اون، من فراوانی رو به اون میدم و احتیاجش رو سعی میکنم اون پولی که احتیاجش هست رو در اختیارش قرار بدم و دریافت خواهد کرد. و اینکه این به چه شکلی خواهد شد نباید تو اون قسمت دخالت کنه، اون دیگه خواست خداوند هست که کی و چه زمانی بهش بده. ولی خب برای طرف احساسی باید کارماش تموم بشه، چیزی که حس میکنم که میگه که چجوریه و که دیگه نباید دخالت داشته باشه. در واقع داره میگه که کائنات داره میگه که باید اون عذرخواهیش رو از شما، اگر دل شما رو شکسته، دل شما رو باید به دست بیاره. به رقیبم میگه جای دیگری تو خوشحال میشی. به طرف احساسی هم خب میگه که به تو فراوانی داده میشه، ولی به او هم داره توی جای دیگه. یعنی طرف احساسی میگه من میرم به خاطر اینکه شرایطم هم درست کنم و دیگه تو رو نمیخوام و خیلی چیزا ازت فهمیدم و نمیخوام باهات باشم. وقتی که سرنوشت هر کی میخواد بره سراغ زندگی خودش، به این نقطه که میرسه به او یه راه نشون میده، به این هم یه راه نشون میده. ولی وقتی کنار هم هستن، چون از یک فرکانس نیستن، همش اختلاف، همش درگیری، همش لج و لجبازی، همش مشکلات و به خاطر همین هیچی خوب پیش نمیره. انرژی منفی هم که فرستاده، خب دیگه اونا هم کارما داره گیر کرده. تا اون انرژی ها از بین نره، رقیب خب طبیعتا رنگ خوشی رو نخواهد دید.
دوست دارم عزیز دلم چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک کن سابسکرایب کن چنل خدایت حمایت کن در نور باشی و شب و روز بر شما عزیز دلم به خیر و خوشی باشه آمین.